این ویدیو رو رد نکن. ممکنه همین ویدیو بتونه کل زندگی تو رو تغییر بده. امروز اومدم تا در مورد اثر فوق‌العاده آقای منسون که کتاب هنر ظریف بیخیالیه باهات صحبت کنم. توی این کتاب میخواد به ما بگه که چطور در عین بیخیالی اما با آگاهی کامل به هر اون چه که میخوایم برسیم. پس اگه دوست داری تغییری در زندگیت ایجاد بشه با من همراه باش. به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل اول. تلاش نکن. چارلز بوکوفسکی یک الکلی خانمباز بود، یک قمارباز ولگرد و خسیس، یک تنبل از زیر کار در رو و در بدترین روزهاش یک شاعر بود. احتمالاً آخرین آدمی باشه که برای پندهای زندگی برید سراغش، یا اینکه توی کتاب‌های خودیاری چشمتون به اسمش بخوره و دقیقاً به همین دلیل این آدم بهترین کیس برای شروع کردن این کتابه. بوکوفسکی میخواست نویسنده بشه ولی سالهای سال هیچ مجله، روزنامه یا انتشاراتی کارهاش رو چاپ نمیکرد. بهش میگفتن نوشتهات افتضاحه، ناپخته، مشمئز کننده، مستهجن و از لحاظ اخلاقی منحت. و همینجور که نوشتهاش بیشتر و بیشتر با دست رد مواجه میشد، سنگینی بار این قضیه چارلز رو به یک افسردگی فرو برد که بیشتر طول عمرش باهاش بود. بوکوفسکی یک شغل تمام وقت در اداره پست و قسمت بایگانی نامه ها داشت. چندر غاز پول می گرفت که بیشترش رو خرج مشروب می کرد. بقیهش رو هم با قمار روی اسب به گا می داد. شبها تنهایی مشروب می خورد و بعضی وقتها شعرهاش رو مثل چکش روی دکمه های ماشین تحریر قراضش می کوبید. بیشتر وقتها صبح کف اتاق بیدار می شد چون شب قبلش پاشیده شده بود. 30 سال به این منوال گذشت که بیشترش یک تصویر مات و مبهم، بی‌معنا از الکل، دراگ، قمار و زنهای تنفروش بود. وقتی بوکوفسکی 50 سالش شد، بعد از یک عمر شکست و نفرت از خود، سردبیر یک نشر مستقل علاقه عجیبی نسبت به چارلز پیدا کرد. نمیتونست به بوکوفسکی قول پول آنچنانی یا فروش زیادی بده، ولی مهر زیادی به این لوزر مست داشت. در نتیجه تصمیم گرفت یه شانسی بهش بده. این اولین فرصت واقعی بود که بوکوفسکی داده شده بود و خودش هم میدونست که احتمالاً تنها باریه که این شتر دم خونش میخوابه. بوکوفسکی به سردبیر نوشت 2 گزینه بیشتر ندارم: توی اداره پست بمونم و عقلم رو از دست بدم، یا این که بزنم بیرون و با ماشین تحریرم بازی کنم و از گشنگی بمیرم. تصمیمم رو گرفتم، میخوام از گشنگی بمیرم. درست بعد از امضا کردن قرارداد، بوکوفسکی اولین رمانش رو در عرض 3 هفته نوشت. خیلی ساده اسمش رو گذاشت اداره پست. در قسمت تقدیم به نوشت تقدیم به هیچ کس. بوکوفسکی به عنوان یک رمان نویس و شاعر میترکونه. به موفقیتش ادامه میده و 6 رمان و صدها شعر منتشر میکنه و بیش از 2 میلیون نسخه از کتابهاش در سراسر دنیا فروش میره. محبوبیتش پشمهای همه رو میریزونه و از انتظارات فراتر میره. اول از همه پشمهای خودش میریزه. الان که تا اینجا با من اومدی، همراه شدی، بهت توصیه میکنم کتاب اگه میخوای اول از ابتدای راه شروع کنی، کتاب اثر مرکب که با صدای خودم توی همین کانال خونده شده رو گوش بده.
اگه میخوای از شر اعتیاد به هر چیزی، مواد مخدر، تلویزیون تماشا کردن، خوردن شکلات و شیرینی، هر چیزی، اعتیاد به هر چیزی که داری، کتاب کائنات شما را دوست دارد رو بخون. داستان‌های مثل بوکوفسکی گل سرسبد داستان‌های آموزنده فرهنگ امروزی ما هستند. زندگی بوکوفسکی نماد رویای آمریکایی، مردی که برای چیزی که میخواد مبارزه میکنه، هیچ وقت بیخیال نمیشه و آخر سر به جسورانه ترین رویاش میرسه. احتمالاً همین الان هم دارن یک فیلم ازش میسازن. هممون عادت داریم که به داستان‌های مثل بوکوفسکی نگاه کنیم و بگیم دیدی اون هیچ وقت بیخیال نشد، هیچ وقت تسلیم نشد، همیشه به خودش ایمان داشت، در مقابل همه سختی‌ها ایستاد، پافشاری کرد و از خودش یه چیزی ساخت. در نتیجه عجیبه که روی سنگ قبر بوکوفسکی نوشته تلاش نکن. با وجود فروش بی‌سابقه کتابهاش و شهرتی که پیدا کرد، باز هم بوکوفسکی یک بازنده بود و این رو میدونست. موفقیتش نه به خاطر عزم جزمش برای برنده شدن، بلکه از این حقیقت ناشی میشد که میدونست یک بازنده است. این قضیه رو پذیرفت و بعد صادقانه در موردش نوشت. هیچ وقت سعی نکرد چیزی خلاف آدمی که بود باشه. فیک نبود. نبوغ آثار بوکوفسکی در این نبود که بر ناملایمات و سختی‌های باور نکردنی زندگی چیره شد، یا اینکه با تلاش فراوان خودش رو به عنوان یک ستاره درخشان در ادبیات مطرح کرد. اتفاقاً کاملاً برعکس. عامل موفقیتش این بود که میتونست کاملاً و شجاعانه با خودش، به ویژه تاریک‌ترین قسمت‌های خودش، صادق باشه و بدون هیچ شک و تردیدی شکست‌های خودش رو با بقیه به اشتراک بذاره. ورژن واقعی قصه بوکوفسکی اینه: خودش رو به عنوان یک شکست پذیرفته بود و باهاش اوکی بود. بوکوفسکی موفقیت رو به تخمش میگرفت. حتی بعد از شهرتش وقتی به جلسات شعرخوانی میرفت، پاچه میگرفت و آدمها رو با دریوری‌هاش تحقیر میکرد. توی کوچه و خیابون و ملأ عام حاضر میشد و با هر زنی که پیدا میکرد میخوابید. شهرت و موفقیت از چارلز بوکوفسکی آدم بهتری نساخت. آدم بهتری شدن هم چیزی نبود که اون رو مشهور و موفق کرد. معمولاً رشد شخصی و موفقیت با همدیگه اتفاق میافتند، ولی این لزوماً به این معنا نیست که جفتشون یکی هستند. فرهنگ امروز ما به طرز وسواسگونه‌ای روی انتظارات مثبت قفلی زده که خب غیر واقع گرایانه است. خوشحال تر باش، سالم تر باش، بهتر باش، بقیه بهتر از بقیه، باهوشتر، سریعتر، پولدارتر، سکسیتر، پروداکتیوتر، بیشتر بهش حسودی بشه تر، محبوب تر، عالی باش و خارق‌العاده، هر روز صبح همسر آماده به سلفی و 2 بچت رو ببوس و با مازراتی جدیدت برو سر کار خفنت. جایی که هر روز مشغول انجام وظایف معناداری هستی، کارهایی که احتمالاً روزی دنیا رو نجات میده. ولی اگه یه لحظه وایسی و درست و حسابی بهش فکر کنی، متوجه میشی که همه این پندهای سنتی در مورد زندگی و خوشبختی، همه این چیزهای مثبت و خوشحالی که هر روز توی کتاب‌های خودیاری و پست‌های انگیزشی در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم، همه روی چیزهایی که نداری فوکوس کردن، روی چیزهایی دست گذاشتن که از دیدگاه خودت نقص‌ها و شکست‌ها و نقطه ضعف‌هات هستن و بعد میان اونها رو برات بزرگ میکنن. میری ورکشاپ 3 روزه چگونه سریع پولدار شم، چون که
حس میکنی به اندازه کافی پول نداری. جلوی آینه میستی و جمله های تلقینی رو تکرار میکنی که تو زیبایی، چون که حس میکنی زیبا نیستی. کارهای مضحکی رو انجام میدی که وانمود کنی موفق هستی، چون که حس میکنی همین الان به اندازه کافی موفق نیستی. و به طرز جالب و کنایه‌آمیزی این تمرکز روی مثبت‌گرایی، این قفلی زدن روی چیزهای بهتر و عالی‌تر، تنها خدمتی که به ما میکنه اینه که به همون یادآوری میکنه چه چیزی نیستیم، چه چیزی نداریم، چه چیزی باید میبودیم ولی نتونستیم بشیم. اما در نهایت هیچ آدم واقعا خوشحالی احساس نیاز نمیکنه که بره جلوی آینه و برای خودش تکرار کنه من خوشحالم، چون که خب خوشحاله و بس. تو تگزاس یک ضرب‌المثل دارن که میگه کوچکترین سگ بیشترین سر و صدا رو داره. کسی که اعتماد به نفس داره احساس نیاز نمیکنه که ثابت کنه اعتماد به نفس داره. یک آدم ثروتمند احساس نیاز نمیکنه کسی رو قانع کنه که ثروتمنده. موضوع اینه که یا یه چیزی هستی یا نیستی، و اگه داری شب و روز در مورد چیزی رویا پردازی میکنی، پس داری بارها و بارها این واقعیت ناخودآگاه رو تقویت میکنی که تو اون چیزی نیستی. همه آدم‌های اطراف، رسانه ها، تبلیغات میخوان باور کنی که کلید داشتن یک زندگی خوب اینه که شغل بهتری داشته باشی، یا یک ماشین خفن‌تر، یا یک دوست دختر خوشگل‌تر، یا یک وان پر از آب داغ با یک استخر بادی برای بچه ها. همه دنیا مدام دارن بهت میگن که مسیر یک زندگی بهتر اینه که بیشتر و بیشتر و بیشتر بخر، بیشتر داشته باش، بیشتر پول در بیار، بیشتر بکن، بیشتر باش. مدام داری با پیام‌هایی بمبارون میشی که ازت میخوان همیشه به همه چیز اهمیت بدی و برای همه چیز تره خورد کنی. برای یک تلویزیون جدید به آب و آتیش بزن. برای داشتن تعطیلاتی بهتر از همکارانت به آب و آتیش بزن. برای نورپردازی جدید حیات خونه به آب و آتیش بزن. برای اینکه یک مونوپاد سلفی درست حسابی داشته باشی خودتون رو بکش. چرا؟ بذار حدس خودم رو بگم، چون به آب و آتیش زدنهای شما برای کسب و کارها و سود شرکت‌ها خیلی خوبه و اگرچه ما با کسب و کارهای خوب هیچ مشکلی نداریم، ولی داستان اینجاست که به آب و آتیش زدنها برای سلامت روان خوب نیست. باعث میشه که به طور افراطی بچسبید به چیزهای سطحی و فعلی و زندگیتون رو وقف دویدن به سمت سراپایی از خوشبختی و رضایت بکنید. کلید یک زندگی خوب این نیست که تره‌های بیشتری خورد کنید، بلکه اینه که تره‌های کمتری خورد کنید و تره‌های اندکتون رو برای چیزهایی خورد کنید که درست و حسابی درون یافت و مهم هستند. تا انتهای این کتاب با من باش تا بتونی شخصیت خودت رو اونطوری که میخوای رشد بدی و به همه اون چیزایی که میخوای برسی. چرخه بازخورد جهنمی. ذهن یک ویژگی عجیب و غریب و بدجنس داره که اگر بهش اجازه بدین میتونه کاری کنه رد بدین. بذار یه مثال برات بزنم. ببین این اتفاق برای تو هم افتاده؟ مشکل کنترل خشم داری. در مورد کوچکترین و احمقانه ترین چیزها عصبی میشی و هیچ ایده‌ای نداری که چرا، و این حقیقت که به این سادگی عصبانی میشی بیشتر عصبانیتت میکنه و وقتی توی این عصبانیت عبث و تخمی هستی میتونه متوجه میشی که همیشه عصبانی بودن از تو یک آدم سطحی و کم عمق و دوست نداشتنی میسازه و تو از این قضیه متنفری. اونقدر ازش متنفری که از خودت عصبانی میشی. حالا به خودت یه نگاه بنداز. از خودت عصبانی هستی که از عصبانی شدن خودت عصبانی میشی؟ دهنتو گاییدم ای دیوار. بیا این هم
یک مشت محکم. آخ. در مورد اینکه توی مهمونی با شخص خاصی مواجه بشی اضطراب داری. این اضطراب خیلی تو رو اذیت میکنه و حتی شاید فلجت کنه. بعد شروع میکنی به فکر کردن در مورد اینکه چرا اینقدر مضطربی. عالی شد. حالا از اینکه اضطراب داری مضطرب شدی. لعنت بهش. دوبله اضطراب. و خود این قضیه باعث میشه بیشتر مضطرب بشی. یه نفر یک پیک بده دست من. یا شاید اینقدر همیشه نگران این هستی که کار درست رو انجام بدی و مسیر درستی رو انتخاب کنی که به خاطر این همه نگران میشی. یا اینقدر در مورد هر اشتباهی که مرتکب میشی حس شرم و عذاب وجدان بهت دست میده که در مورد این حس شرمگین میشی. یا شاید اینقدر حس غم و تنهایی میاد سراغت که صرفاً با فکر کردن در موردش بیشتر غمگین میشی و احساس تنهایی بیشتری میکنی. به چرخه بازخورد جهنمی خوش اومدی. احتمال میدم بیشتر از چند بار گرفتارش شده باشی. شاید همین الانش هم درگیرش باشی. یا خدا، من همیشه گرفتار این چرخه بازخورد لعنتی هستم. پس ریدم که پس بس کنم. ای بابا، اصلا حس خوبی ندارم که به خودم میگم ریدم. پس ریدم. باید دیگه به خودم نگم ریدم. دارم دوباره همین کار رو میکنم که میبینی من ریدم. وای خدای من. آروم بگیر رفیق. باور کنی یا نه این بخشی از زیبایی انسان بودنه. برای شروع بذار بهت بگم که حیوانات بسیار کمی روی زمین هستن که میتونن فکرهای معناداری از خودشون ببافن و استدلال کنن. ولی ما انسان ها این مزیت رو داریم که میتونیم درباره فکرهامون فکر کنیم. در نتیجه من میتونم در مورد تماشا کردن ویدیوهای مایلی سایرس در یوتیوب فکر کنم و فوراً به این فکر کنم که چه مریضی هستم که میخوام ویدیوهای مایلی سایرس رو توی یوتیوب تماشا کنم و به این میگن معجزه خودآگاهی. حالا مشکل اینجاست. جامعه امروز ما از طریق فرهنگ مصرفگرایی و شبکه‌های اجتماعی نگاه کن زندگی من از زندگی تو باحال‌تره نسلی از آدم‌ها رو تحویل جامعه داده که معتقدن داشتن این تجربه‌های منفی یعنی اضطراب، ترس، شرم و غیره اصلاً و ابداً اوکی نیست. منظورم اینه که اگر به این اینستاگرام نگاه کنی میبینی که همه دارن با دسته خوش میگذرونن و زندگی خفنی دارن. نگاه کن، این همه 7 نفر عروسی کردن و یک پسر 16 ساله برای تولدش یک لامبورگینی هدیه گرفته و یک دختر بچه 2 میلیون دلار درآورده به خاطر اینکه یک اپلیکیشن زده که به صورت خودکار برات دستمال توالت میاره ولی که تموم نمیشه و همزمان روی کاناپه خونت نشستی داری لای دندونای گربت رو تمیز میکنی و نمیتونی کاری بکنی جز فکر کردن به این که زندگیت بیشتر از اونی که فکر میکردی ریده. چرخه بازخورد جهنمی از ما یک سری بیمار روانی ساخته و به یک اپیدمی تبدیل شده. ما رو به موجوداتی مشوش، پر استرس، بیش از حد عصبی و به شدت متنفر از خود تبدیل کرده. احتمالاً قبلنها وقتی پدر بزرگهامون حال گوهی بهشون دست میداد با خودشون فکر میکردن که یا خدا چه روز تخمی، حال گوه مالی هم دارم. ولی بیخیال، فکر کنم زندگی همینه، برگردیم سر بیز زدنمون. ولی الان اگر حتی برای 5 دقیقه حال گوهی بهت دست بده با 350 تا عکس از آدم‌هایی که همیشه خدا زندگی عالی و معناداری دارن بمبارون میشی و اینجوری غیر ممکن میشه این حس بهت دست نده که مشکل از خود توه. این قسمت آخریشه که ما رو توی دردسر میندازه. ما حال بدی بهمون دست میده که حال بدی داریم. احساس گناه میکنیم که احساس گناه میکنیم. از این که عصبانی هستیم عصبانی میشیم. از این که اضطراب داریم مضطرب میشیم. من چمه واقعا؟
به همین دلیله که به تخم گرفتن اینقدر مهم و حیاتیه. به همین دلیله که قرار دنیا رو نجات بده و این کار رو با پذیرفتن این واقعیت میکنه که جهان بگاه رفته و این اوکیه، چون همیشه همین جوری بوده و همیشه همین جوری باقی میمونه. اگر حال گوهت رو به تخمت بگیری، چرخه بازخورد جهنمی رو دور میزنی و به خودت میگی من حال گوهی دارم، ولی چرا باید به تخمم باشه؟ و اینجاست که انگار با یک عصای جادویی تخماتیک طلسم شکسته میشه و دیگه از خودت متنفر نخواهی بود که حالت گوهیه. جورج اوروول میگفت برای دیدن چیزی که درست جلوی چشممونه باید تقلای زیادی بکنیم. راه حل استرس و تشویش ما هم درست جلوی چشممونه، ولی اینقدر سرمون گرمه پرن و تبلیغات برای چیزهای به درد نخوره که در عجیبیم چرا الان در حال سکس کردن با یک داف قد بلند نیستیم و چرا سیسپک هامون نزده بیرون. ما در مورد مصائب دنیای مدرن جوک میسازیم. ما یعنی گونه بشر در واقع قربانی موفقیت خودمون شدیم. مشکلات روانی، اختلالات اضطراب و کیس های افسرده طی 30 سال گذشته رشد بی سابقه ای داشته، در حالی که همه یک تلویزیون LED توی خونمون داریم و غذامون دم در خونه تحویل میگیریم. بحران ما دیگه مادی نیست، وجودی، معنوی. اینقدر چیز میز داریم و اینقدر فرصت دور و برمون ریخته که دیگه نمیدونیم چی رو به تخم بگیریم و چی رو نگیریم. الان چون بی نهایت چیز هست که میتونیم ببینیم و بدونیم، پس بی نهایت راه وجود داره که بفهمیم نمیتونیم بروز باشیم، نمیتونیم بهشون برسیم، به اندازه کافی خوب نیستیم و اوضاع اونقدری که باید عالی باشه نیست و این از درون ما رو نابود میکنه. میدونیم مشکل همه اون خزعبلات چجوری شاد زندگی کنیم که 8 میلیون بار در فیسبوک و اینستاگرام پست میشه چیه؟ اینکه همیشه تجربه های مثبت بیشتر بخوای. به خودی خود یک تجربه منفیه و پذیرش تجربه منفی به خودی خود یک تجربه مثبته. این حرف ممکنه باعث بشه مخت یاتاقان بزنه، پس 1 دقیقه بهت فرصت میدم فکرات رو جمع جور کنی، دوباره بخونش. اینکه تجربه مثبت بخوای یک تجربه منفیه، اینکه تجربه منفی رو بپذیری یک تجربه مثبته. مطمئنم که فهمیدی و الان که فهمیدی لایک کن. اگه تا الان سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن و این کانال رو با دوستانت هم به اشتراک بذار که به من بیشتر انرژی بدی. این همون چیزیه که فیلسوف معاصر آلن واتس بهش میگه قانون تلاش معکوس. حرفش اینه که هرچه بیشتر به دنبال حال بهتر باشی کمتر راضی خواهی بود، چون به دنبال چیزی بودن در درجه اول این حقیقت رو تشدید میکنه که اون چیز رو نداری. هرچه بیشتر برای پولدار شدن ده بزنی بیشتر احساس فقر و کم ارزشی میکنی، صرف نظر از اینکه چقدر پول توی حسابت داری. هرچه بیشتر بخوای سکسی و خواستنی جلوه کنی بیشتر خودت رو زشت میبینی، صرف نظر از اینکه ظاهرت واقعا چجوریه. هرچه بیشتر بخوای شاد و محبوب باشی تنها تر میشی و نگران تر، صرف نظر از اینکه چه آدم های اطرافت هستن. هرچه بیشتر بخوای از لحاظ معنوی به روشنگری برسی در مسیر رسیدن به اونجا خودمحورتر و سطحی تر میشی. این قضیه مثل اون دفعه است که من روی LSD تریپ کردم و هرچی به سمت خونه قدم برمی داشتم انگار که ازم دورتر می شد. و خب آره، دارم از توهماتم روی اسید حرف می زنم
که به یک نکته فیلسوفانه در مورد شادکامی اشاره کنم. به تخم چپم چی فکر میکنی در موردم؟ همونطور که فیلسوف آلبر کامو گفته و مطمئنم اون موقعی که اینو گفته روی LSD نبوده. هیچ وقت خوشبخت نخواهی بود اگر مدام دنبال مؤلفه های خوشبختی باشی. هیچ وقت زندگی نخواهی کرد اگر به دنبال معنای زندگی باشی. اگر بخوام ساده تر بیان کنم، تلاش نکن. الان میدونم چی تو ذهنت میگذره. مارک، این چیزهایی که میگی موهای تنم رو سیخ کرده و نوک سینم رو سفت و برافروخته. ولی آخه پس اون شاسی بلند چی میشه؟ این که همه براش پول جمع کردم، یا اون هیکلی که دارم براش از گشنگی میمیرم، اون خونه ویلایی که همیشه رویاش رو داشتم. اگر همه اینها رو به تخمم بگیرن به هیچ جا و هیچ چیز نمیرسم. که من نمیخوام اینجوری بشه. که خوشحالم که پرسیدی. تا حالا دقت کردی وقتی به چیزی کمتر اهمیت میدی توش عملکرد بهتری داری؟ توجه کردی اون کسی که کمتر از همه روی موفقیت یه چیزی سرمایه گذاری کرده در نهایت بهش میرسه؟ دقت کردی وقتی چیزها رو به تخمت میگیری همه چیز درست میشه؟ دقت کردی مهمونی هایی که لحظه آخر بهشون دعوت میشی و وقت رفتن کمتر به خودت میرسه توشون قشنگتری و بیشتر بهت خوش میگذره؟ چیزی که در مورد قانون تلاش معکوس جالبه اینه بهش میگن معکوس، چون به تخم گرفتن عملکرد معکوسی داره. اگر پیگیری مثبت خودش منفیه، پس پیگیری منفی اثرات مثبت به بار میاره. دردی که در باشگاه به خودت تحمیل میکنی به سلامت و انرژی بیشتری منجر میشه. شکست های کسب و کاری چیزهایی هستند که شما رو به درک بهتر عناصر لازم برای موفقیت میرسونن. رو راست بودن با و اعتراف به نقطه ضعف هاتون باعث میشه که در نهایت پیش بقیه اعتماد به نفس و کاریزمای بیشتری داشته باشید. درد رویایی صادقانه چیزیه که در روابط احترام و اعتماد ایجاد میکنه. رنج کشیدن از طریق ترس‌ها و اضطراب‌ها باعث میشه بتونید شهامت و تداوم رو در خودتون پرورش بدید. یک پاورقی مفصل ولی به جا از مترجم. ببین، از اونجایی که خودم از طرفدارهای فلسفی درد و رضایت فردریش نیچه هستم، میخوام کمی در موردش براتون بگم، چون به نظرم الان وقتشه. نیچه اومد و گفت که بیشتر فیلسوف‌ها قبل از من کله کدوهایی بیش نبودند و سرنوشت این گونه رقم خورد که من نخستین انسان شریف باشم. حالا چرا همچین ادعایی میکرد؟ چون میگفت فلاسفه همیشه اعتقاد داشتن که زندگی با فراست یعنی کاهش رنج، اضطراب، ناامیدی، خشم، خودخوارپنداری و غصه. ولی آخه این چه خزعبلاتیه؟ من فهمیدم که مسیر رضایت از رنج میگذره. اگر بخوام دقیق از خودش نقل کنم، تو میخوای که اگر ممکن هم باشه دیوانگی محض رنج رو حذف کنیم، ولی ما چی؟ ما ترجیح میدیم رنج رو افزایش بدیم و اون رو به حد اعلای خودش برسونیم. یه جای دیگه برای دوستها و اطرافیانش اینطوری آرزوی خوشبختی میکنه: برای انسانهایی که برام اهمیت دارن آرزوی رنج، پریشانی، بیماری، زبونی و خاری میکنم. آرزو میکنم که با این حساب ناآشنا باقی نمونند و همه چیز رو تجربه کنند. ولی نیچه همیشه اینقدر طرفدار رنج کشیدن نبود. در واقع کاملا برعکس فکر میکرد. وقتی نیچه 21 سال داشت و دانشجوی دانشگاه لاپیزیک بود، یک روز که داشت توی یک کتاب دست دوم فروشی چرخ میزد،
یک کتاب عجیب برداشت و به طرز غریبی توجهش رو جلب کرد. کتاب رو آرتور شوپنهاور نوشته بود که 4 سال قبلش توی آپارتمانش در فرانکفورت از دنیا رفته بود. شوپنهاور با این کتاب، یعنی جهان به مثابه اراده و بازنمود، دنیای نیچه رو تغییر داد. شالوده حرفهای شوپنهاور یک همچین چیزی بود: انسان عاقل به جای اینکه دنبال لذت‌ها باشه، از دردها اجتناب میکنه. شوپنهاور میگفت دنیا تخمیه، زندگی پر از درد و شرارته و آدم عاقل باید بره کنج خونش بشینه و خودش رو به هنر و کتاب و موسیقی و تنهایی سرگرم کنه. نیچه خیلی درگیر این زندگی شوپنهاوری شده بود و با دوستای صمیمی خودش، یعنی ریچارد وانگر و کوسیما وانگر، عاشق شوپنهاور شده بود و بین خودشون یه جور انجمن خصوصی شوپنهاور تشکیل داده بودن و شوپنهاور میخوندن و لابد کلی به دنیا به بد و بیراه میگفتن و آدم ها رو مسخره میکردن. بعد از حدود 10 سال پیروی از فلسفه شوپنهاوری، یک سفر خفن به ایتالیا برای نیچه اتفاق افتاد و اونجا متحول شد. داستان از این قرار بود که خانم میان سالی به اسم مالویدا فون مایسونگ که عاشق هنر و فلسفه بود، نیچه رو دعوت کرد ویلاشون توی شهر سورنتو. نیچه همراه با مالویدا و دوستهاشون چند ماه کنار هم عشق و حال کردن. توی دریا شنا می‌کردن، غذاهای خوشمزه می‌خوردن، دور هم افلاطون و مونتنی و استدلال می‌خوندن و دور آتیش می‌زدن و می‌رقصیدن. میگن در اون دوران نیچه خیلی سرزنده بود، با صدای بلند میخندید و سرشار از شادی بود و اونجا بود که فلسفه درد و لذت نیچه متحول شد و در نامه‌ای به وانگر نوشت: یه چیزی بهت بگم پشمات میریزه، تقریبا در مورد هر چیزی با شوپنهاور مخالف هستم. نیچه میگفت دیگه نمیخوام مثل یک گوزن خجالتی توی جنگل‌ها پنهون بشم. رضایت نه با اجتناب از درد، بلکه با تعبیر کردنش به عنوان یک گام طبیعی و اجتناب ناپذیر برای رسیدن به هر چیز رضایتمند دست یافتنی خواهد بود. علاوه بر اون سفر خفن، غذاهای خوب و هوای 2 نفره ایتالیا، مطالعه زندگی و آثار آدم‌هایی مثل مونتنی، استدلال و گوته روی این تحول نیچه اثرگذار بود. کسانی که نیچه بهشون میگفت ابر انسان، کسانی که زندگی رو تا تهش زندگی کرده بودند، این آدم‌ها نقاط مشترک زیادی داشتند. کنجکاو، از لحاظ هنری با استعداد و از لحاظ جنسی پرشور بودند. در کنار نقاط تاریکی که داشتند میخندیدند و بیشترشون میرقصیدند. نیچه میگفت برای داشتن یک زندگی رضایتمندانه این عناصر لازمه، ولی برای دستیابی به اونها حتما باید گاهی احساس بدبختی و رنج کرد. لذت و رنج اونقدر با هم بافتند که اگر کسی یکیشون رو میخواد، باید به همون اندازه دیگری رو تجربه کنه. پس باید انتخاب کنی کمینه کردن درد و رنج یا بیشینه کردن درد و رنج به عنوان بهایی برای رشد لذت و رضایت. اگر اولی رو انتخاب کنی و بخوای میزان درد انسانی رو کم کنی، پس مجبوری ظرفیت شادی رو هم در خودت کم کنی. هر چیز با ارزشی در زندگی وقتی به دست میاد که تجربه منفی مربوط بهش رو پشت سر بذاری. هر تلاشی برای فرار کردن از تجربه منفی یا تفره رفتن ازش یا سرکوب کردنش باعث میشه که ترکش‌های انفجارش بره توی چشم خودت. فرار از رنج خودش یک نوع رنج کشیدنه. فرار از کشمکش خودش یک کشمکشه. انکار شکست
یک شکسته. پنهان کردن چیزی که مایه شرمساریه خودش یک نوع شرمساریه. درد تار و پود جدا نشدنی از پارچه زندگیه و جدا کردنش نه تنها غیر ممکن بلکه مخربه. تلاش کردن برای بیرون کشیدن درد از زندگی همه چیزهای دیگه رو از هم باز میکنه. اینکه سعی کنی درد رو حذف کنی یعنی برای درد زیادی تره خورد کنی، ولی عوضش اگه بتونی درد رو به تخمت بگیری دیگه هیچ چیز و هیچ کس نمیتونه جلوتو بگیره. من خودم در زندگی برای خیلی چیزها تره خورد کردم، برای خیلی چیزها هم تره‌ای خورد نکردم و مثل جاده هایی که نرفتی همون تره هایی که خورد نکردی تو رو از بقیه جدا میکنن. احتمال داره شما هم توی زندگیتون کسی رو دیده باشید که در برهنه‌ای از زمان به تخمش گرفت و بعدش خیز برداشت و کارهای خفنی کرد. شاید توی زندگی خودتون هم بوده زمانی که به تخم گرفتین و به جاهای خفنی رسیدین. برای من استفاده دادن از کار کارمندی بعد از 6 هفته و استارت زدن کسب و کار اینترنتی هم بر سردر تالار مشاهیر به تخم گرفتن هام داره خودنمایی میکنه. به اضافه فرو رفتن همه متعلقاتم و نقل مکان به آمریکای جنوبی به تخمم بود. نه، فقط رفتم و انجامش دادم. این لحظه های به تخم گیری همون لحظه هایی هستن که زندگیمون رو ردیف میکنن و سرنوشتمون رو رقم میزنن. تغییرهای اساسی در مسیر شغلی، تصمیم خودجوش و یوهویی بیرون اومدن از دانشگاه و پیوستن به یک گروه راک، تصمیم به این که بالاخره از اون دوست پسر تنبلت جداشی، به تخم گرفتن یعنی به عمق ترسناکترین و سختترین چالش های زندگی نگاه کنی و دست به عمل بزنی. به ظاهر کار سختی میاد ولی اصلاً اینطور نیست. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.